4 کلید میانبر که با اینتر سر و کار داره. آخری از همه مرموزتره. از کلید اینتر برای ثبت داده ها استفاده میکنیم. نسبت به مابقی پرکاربردتره. کنترل اینتر ثبت همراه با تعمیم دادنه. هر محدوده ای رو انتخاب کرده باشید خودکار تعمیم پیدا میکنه. آلت اینتر برای ایجاد شکستگی در هر سطر مورد استفاده قرار میگیره. بعد از نوشته شدن هر عبارت آلت اینتر شما رو به سطر بعدی داخل همون سلول هدایت میکنه. و اما کلید آخر که نسبت به همه مرموزتر و ناشناخته تره، این کلید میانبر شکستگی سطرهای داخل یک سلول رو موقت حذف میکنه و شما داده ها رو در یک سطر مشاهده میکنید. اینم لیست تمام کلیدهای میانبری که داخل این آموزش گفتم. لایک آموزش فراموش نشه. 4 کلید میانبر که با اینتر سر و کار داره. آخری از همه مرموزتره. از کلید اینتر برای ثبت داده ها استفاده میکنیم. نسبت به مابقی پرکاربردتره. کنترل اینتر ثبت همراه با تعمیم دادنه. هر محدوده ای رو انتخاب کرده باشید خودکار تعمیم پیدا میکنه. آلت اینتر برای ایجاد شکستگی در هر سطر مورد استفاده قرار میگیره. بعد از نوشته شدن هر عبارت آلت اینتر شما رو به سطر بعدی داخل همون سلول هدایت میکنه. و اما کلید آخر که نسبت به همه مرموزتر و ناشناخته تره، این کلید میانبر شکستگی سطرهای داخل یک سلول رو موقت حذف میکنه و شما داده ها رو در یک سطر مشاهده میکنید. اینم لیست تمام کلیدهای میانبری که داخل این آموزش گفتم. لایک آموزش فراموش نشه.